و جمهوری اسلامی پاکستان در چند روز اخیر برای مردم اون در بلوچستان پیش اومد و این دوتا حکومت موشک هاشون رو بر سر کودکان و زنان بیگناه بلوچ فرود آوردن و دنیایی که مثل همیشه در سکوت و بیخبری نسبت به قتل عام مردم بلوچ فرو رفته، در خواب فرو رفته. و بعد از اون هم در واقع میخوام احترام و ارادت خودم رو به خواهران مبارزم قبل از اینکه بپردازم به خواهرانم در بلوچستان غربی ایران، بپردازم به خواهرانم قبل از شروع در بلوچستان شرقی پاکستان که الان 57 روز هستش تحصن و اعتراضات خودشون رو زنان به رهبری زنی به نام مهرنگ بلوچ دقیقاً با همون حوادث و اتفاقاتی که در بلوچستان ایران ما بلوچ ها درگیرش هستیم اونها هم درگیر جمهوری پاکستان هستن و این زنان 57 روز هستش 1600 کیلومتر راه رو از بلوچستان پاکستان تا اسلام آباد راهپیمایی کردن و الان 57 روز تحصن کردن و من واقعا از صمیم قلب احترامم رو و ارادتم رو به اونها ابراز میکنم. زنانی که شعارشون در تمام این روزها مقاومت زندگی بوده و امیدوارم که همه ما زنان که هدفمون در واقع اون برابری هستش، اون در واقع آزادی و عدالت هستش، یادمون باشه که زنان در جای جای در واقع مخصوصا من تو بلوچستان میخوام صحبت بکنم، چه در بلوچستان ایران چه در بلوچستان پاکستان با رنجی مشابه درگیر هستن و امیدوارم که این مطلب رو فراموش نکنیم در صحبت هامون وقتی که در مورد رنجی که دنیا خاورمیانه داره در میکشه، جنگ هایی که هستش، حواسمون به این مطلب هم باشه، به این زنان و کودکان باشه. صحبت هام رو شروع میکنم حالا با نام و یاد دختری در بلوچستان ایران، دختری که شجاعت و جسارت مثال زدنی اون در 1.5 سال گذشته در واقع باعث شکست شدن تمام تابو، تمام در واقع کلیشه هایی شد که سالها در مورد زنان بلوچ وجود داشت. دختر 15 ساله بلوچ، ماهو بلوچ. ماهو من در ادامه صحبت هام حتما در موردش بیشتر میگم، میدونم که وقت کم هستش ولی سعی میکنم سریع بگم. از 1.5 سال پیش ماهو اسمش رمزی شد برای مبارزات زنان در بلوچستان، زنانی که پس از دهه‌ها برای اولین بار دوباره دیده شدن، زنانی که به فراموشیش سپرده شده بودن، زنانی که همه خودشون نمیدیدن اون زنان رو ولی همیشه میپرسیدن کجا هستن، زنانی که بودند اما دیده نشدن. سعی میکنم از روی متنم بخونم که مطالب حالا از یادم نره. شروع میکنم برای اینکه این در واقع شکستن این کلیشه ها که از ماهو گفتم، بهتر دیدم که در مورد زنان بلوچ یا به قول دیگران عدم حضورشان در صحنه مبارزه بپردازم، به فرهنگ و تاریخ غنی مردمی که اتفاقاً زنانش نقش پررنگی در اکثر عرصه های آن داشته و چه بسا نقش و حضورشون کم رنگتر از مردان نبوده. دوران پیشا مدرن در بلوچستان برخوردار از ویژگی های منحصر به موقعیت های جغرافیا، فرهنگ و نهادهای اجتماعی خود بود که در آن چارچوب می توان وضعیت زنان را فهم و دریافت کرد. انسانهایی وابسته به نهادهای اجتماعی در گستره وسیع یک سرزمین کم آب و جمعیتی کم تراکم و شهرهای کوچک، یک رنگ و ساده و سخت جان همانند طبیعتشان، زنانی که بخشی از جمعیت کوشا و پرتلاش این مجموعه بودند. خط و مرزهای خاصی آنها را در وظایف اجتماعیشان از مردان متمایز می‌کرد، چه در عرصه کار و چه در عرصه جنگ و دفاع یا مشارکت یا تصمیم گیری های سخت و مهم. در ساختار زندگی تاریخی پیشامدرن به خوبی میتوان نمونه های بارز این زنان را از طریق متون ادبی و یا اشعار رزمی یا روایت های عاشقانه بی‌نظیر و تاریخی جامعه بلوچ به زیبایی نشان داد.
در جوامع سنتی آنچه تفاوت زن و مرد را پررنگ می کند و از برخورداری حقوق برابر دور نگه می دارد، همانا نگه داشتن زن در پستوی خانه و تابو بودن او در ورود به جهان مردانه است. هرچند جامعه بلوچ ارزش و قدرهای سنتی خود را داشته، ولی بسیاری از این ارزشها منحصر به مردان و برتری جایگاه آنان نبوده. هرچند که نمیتوان نقش برجسته و یا برتری مردانه را انکار کرد و یا نابرابر بودن را یکسره مردود دانست، اما وجود و حضور زنان در عرصه‌های به ظاهر مردانه نشان از آن دارد که زنان در جامعه سنتی بلوچستان میدان عملی وسیع‌تری داشتند. در میدان جنگ و رزم که عموماً عرصه‌ای مردانه متصور می‌شد که برتری مرد از زن در آن به نمایش گذاشته می‌شود، اما در تاریخ بلوچستان به وفور با شخصیت‌ها و موقعیت‌هایی مواجه می‌شویم که زن در آن نه تنها از مردان کمتر نقش نداشته، چه بسا برتر بوده. همین برتری او را در موقعیت ستایش آمیزی قرار داده و روایت اونها در اشعار رزمی به یادگار مونده که این امر حکایت از اون داره که ارزش‌های اجتماعی در میان جامعه بلوچ فقط هویت جنسی نداشته، بلکه قابلیت و توانمندی چه زنانه و یا مردانه میتونست از نظر اجتماعی مورد توجه باشه. من اینجا به چند تا مورد تاریخی فقط در حد مثلا کوتاه اشاره می کنم که بدونین در واقع نقش زنان رو در تاریخ بلوچستان، زنانی که نقش برجسته‌ای داشتن، از زنانی که در برهه‌های سخت تاریخی ظرفیت ماندگاری از خودشون به یادگار گذاشتن و تا هنوز هم از حافظه تاریخی مردم بلوچستان پاک نشدن. حضور پرصلابت زنانی چون بانلی در جنگ با پادشاه دهلی، یا زنانی که استقلال اقتصادی و تدبیرشون در مواجه با مشکلات زبان زد بود چون گوهر، یا فریاد و خشم پرصلابت زنانی چون مهناز و گراناز در مراعات حق برابر زن، و یا وجود مادرانی چون مادر میرکمبر و دودا در جسارت بخشیدن به پسرانشان در دفاع از ارزش‌های جامعه بلوچستان، و یا درایت و دوراندیشی زنانی چون گلبیبی یار احمدزهی در مذاکره با ژنرال دایر انگلیسی برای آزادی زندانیان و اسرای بلوچ. اما سوال اینجاست که چه شد در جامعه بلوچستان زنان به ناگاه از اجتماع حذف یا دور نگه داشته شدند؟ آغاز دوران مدرن و تشکیل دولت ملت‌ها برای بلوچ‌ها دورانی خوشیوم نبود. تشکیل دولت ملت‌ها روندی ناخوشایند و دردناک بود و سرزمین بلوچستان توسط انگلیس با کشیدن دو خط مرزی بین سه کشور تقسیم شد. این پروسه اقدام در دو کشور عمده یعنی ایران و پاکستان روندی توأم با خشونت، عدم رضایت و پروسه‌ای غیر دموکراتیک بود و مانعی جدی و درونی در همبستگی ملی و تحقق حقوق ملل و اقوام در ایران که نتیجه اون بدگمانی و نتیجتاً بی‌اعتمادی دو سویه را بنیاد نهاد. برای مرکز نشینان اقوام همواره نوعی خطر و تهدید و برای اقوام مرکز نهادی بیگانه و سرکوبگر فهم شد. از آنجایی که می‌دانیم که اساس مدرنیته بر پایه آموزش جدید است که می‌تواند سنت‌های قدیمی و فرسوده را کنار بزند و مفاهیم جدید را در جامعه اشاعه دهد و روابط بین گروه‌های اجتماعی را بنابر ملزومات جدید بازسازی کند که در آن جایگاه زنان در جامعه جدید مطابق نیازهای اون باز تعریف میشه و از حقوق مساوی و برابر برخوردار شوند. اما استقرار نهادهای آموزشی در بلوچستان دهه‌ها بعد ممکن می شود. به عنوان نمونه تأسیس دانشسرای مقدماتی دختران قریب به 40 سال بعد از استقرار دولت پهلوی در مرکز، یعنی در سال 1343، یا تأسیس دانشگاه بلوچستان در سال 1354، یا مدرسه عالی بهداشت زاهدان در سال 1355، یا اولین حضور زنان در نهادهای مدیریتی در سال 1354.
ببخشید چون وقتم کمه دارم سعی میکنم سریع بگم، میدونم که ترجمه. با مدیریت خانم مریم بهنام به عنوان نخستین مدیر کل فرهنگ و هنر اتفاق میافتد. با تأخیر در روند استقرار نهادهای آموزشی، روند مدرنیته نیز در این استان به کندی صورت میگیرد. پیش از انقلاب جمهوری اسلامی، عمده فعالیت زنان در نهاد کانون زنان متجلی بود که شخصیت شاخص آن در بلوچستان خانم مریم ریگی بود. اما با وقوع انقلاب نه تنها نقطه پایان این از دست از فعالیت‌ها بود، بلکه غلبه جریانات اسلامی و دینی روند مدرنیته را مختل و حقوق زنان به گونه دیگر و توسط حاکمیت دچار چالش شد و جامعه زنان تا سالها امکان رشد را از دست دادند. اما ظهور جریانات چپ بین قشر تحصیل کرده بود که امکان بالقوه برای وجود و حضور زنان در فعالیت‌های سیاسی را فراهم کرد که متاسفانه با سرکوب روبرو گشت. اما در همین تشکلات سیاسی زنان خانواده فعالین چپ برای اولین بار وارد کار سیاسی و تشکیلاتی شدند که بعداً اغلب آنها سرکوب و راه مهاجرت در پیش گرفتند. در دهه 60 و 70 اما نسلی از زنان آگاه که به سختی وارد دانشگاه‌های دولتی و وارد کار در ادارات دولتی شدند که این امر نوعی استقلال اقتصادی برای آنها به همراه داشت و باعث شد که چندان اسیر سنت‌های مرد سالارانه قبلی نباشند و ارزش‌های کهنه و دست و پاگیر اجتماعی را چندان مراعات نکنند و در اواخر دهه 80 و اوایل دهه 90 به صورت گسترده در فعالیت‌های سیاسی و فرهنگی حضور یافتند. زنان بلوچ نشان دادند که می توانند با فراهم بودن بسترهای ملی و محلی در عرصه‌های عمومی نقش برجسته داشته باشند. اما محدودیت‌های فکری و ایدئولوژیکی حاکمیت و تبعیض مضاعف و سیستماتیک علیه مردم بلوچ در حوزه آموزش و نداشتن دسترسی آسان به امکانات آموزشی به خصوص رنج مضاعفی برای دختران بلوچ به همراه داشت که این مسئله هدفمندانه برای دور نگه داشتن زنها از جامعه و جلوگیری از رشد و آگاهی آنان انجام می شد. اما آنگاه که جنبش زن زندگی آزادی در ایران آغاز شد، در بلوچستان همراه بود با تجاوز به یک دختر بلوچ 15 ساله به نام ماهو توسط یک افسر نیروی انتظامی که آغازگر اعتراضات برای اولین بار در چابهار گشت. ماهو دختر 15 ساله‌ای که جسارت مثال زدنیش انقلاب بزرگی در بین زنان و دختران بلوچ ایجاد کرد، چرا که دختری که علاوه بر این که در یک محیط کاملا سنتی و مردانه رشد کرده بود و اعلام خبر تجاوز نه تنها رنج قضاوت و رانده شدن از جامعه محلی را برایش به ارمغان داشت، بلکه فرد متجاوز که یک افسر حکومتی بود خود می توانست رنجی دوچندان برایش به ارمغان بیاورد. اما او تصمیم گرفت که سکوت نکند و با این که ممکن بود قربانی شود سخن گفت و بعد از دهه‌ها باعث خلق حماسه‌ای عظیم شد که نتیجه آن شروع اعتراضات در چابهار بود و دستگیری تعداد زیادی از مردم و در بین دستگیر شدگان برای اولین بار تعداد زیادی از دختران بعد از دهه‌ها نیز وجود داشتند. زنان در این دوره با حضور در رسانه‌های همگانی بیشترین اعتراضات فضای رسانه‌ای را نیز تشکیل دادند و با ایجاد تشکل‌ها صدای منسجم و آگاهانه خود را منعکس کردند که حتی در بین مردان دانشگاهی و روشنفکر بلوچستان کمتر دیده می‌شد. دخترانی که سالهاست با وجود تمام محدودیت‌ها بدون اینکه هیچ کجا در هیچ کتاب و رسانه‌ای از آنها یاد شده باشد، در جنگی نابرابر در دو جبهه متفاوت و همزمان در حال مبارزه هستند. در بلوچستانی که مردمانش سالهاست رنج مضاعف محرومیت و شهروند درجه چندم را بر دوش کشیده بودند، زنان هم رنج مضاعف زن بودن را بر دوش داشتند.
چون زنان دیگر در جغرافیای ایران فقط برای خواسته ها و حقوق خود به عنوان یک زن تلاش نمی کردند. آنها که مهر ناشهروند بیگانه را بر پیشانی خود داشتند، حتی از کمترین امکانات و حقوق اولیه برای زنده ماندن خود و فرزندانشان محروم بودند و مجبور بودند با مشکلاتی چون فقر مضاعف، نبودن امکانات آموزشی، بهداشتی، بیکاری، بیشناسنامگی، بیابی، رنج قتل عامهای هر روزه فرزندانشان، چه با اعدامهای روزانه و چه کشته شدنها به خاطر ناچاری و مجبوری به خاطر سوختبری مبارزه کنند و همزمان هم در محیط خانه علیه مرد سالاری، پدر سالاری، کودک همسری، خشونت خانگی، ازدواج اجباری، قتل‌های به نام ناموس، حق کار کردن و بسیاری از حقوق پایه خود به عنوان یک زن می جنگند. این بار و بعد از شروع جنبش زن زندگی آزادی، این زنان فریادشان را به خیابان کشاندند و با آتش زدن چادرهای مشکیشان که دستاورد حکومت جمهوری اسلامی برای زن بلوچ بود و در فرهنگ و سنت مردم بلوچ جایگاهی نداشت، اما آتش زدن آن چون تابو شکنی نابخشودنی در یک جامعه سنتی بود، اعتراض خود را نشان دادند. شعارنویسی بر روی دیوارها، خواندن سرودهای اعتراضی با موهای رها و آشفته، دست در دست هم تا کمک رسانی و پرستاری از زخمیهای جمعه خونین زاهدان که نه توان مالی برای رفتن نزد پزشک داشتند و نه امنیت، و زنانی که با اعتقادات مذهبی ولی باورمند به آزادی و برابری، با چادر، با شعار مدرن، چه با حجاب چه بی حجاب، پیش به سوی انقلاب به خیابان آمدند، اعتراض کردند، دستگیر شدند، بازداشت و شکنجه شدند، اما سکوت نکردند. با صدای بلند فریاد زدند که ما هستیم، ما سالها بودیم، اما شما ما را ندیدید و نشنیدید. گرچه در تمام این مدت هم باز هم مورد بیمهری و تبعیض از سمت رسانه ها قرار گرفتند، اما الحق و الانصاف با وجود تمام محدودیت ها حماسه آفریدند و مبارزهشان همچنان ادامه دارد. ژن ژیان آزادی.